درود و مهر بیکران. این یک ماشین ریش تراشی. از من خواست که اینو برقیش کنم، یعنی باتری رو خارج کنم و به کمک آداپتور اینو راه اندازی کنم. مشکلی که این دستگاه داره فقط مربوط به باتری نیست. باتری که فرسوده است. نیکل کادمیوم 450 میلی آمپر ساعت. 2 تا باتری سری شده است. من اول باتری رو خارج کنم تا ایراد رو براتون بگم. شکل ظاهریش هم ببینید. این مدله. خب باتری رو خارج کردم. این بردشه. وقتی یه بار فشار بدیم موتور راه اندازی میشه، دوباره فشار بدیم موتور خاموش میشه. بس مدار لچ هست یا همون مدار قفل. حالا من منبع تغذیه رو به جای باتری متصل کنم. فقط برای تست هست. موتورش در اینجاست. خب منبع تغذیه رو روشن کنم. 2.5 ولت 1.2 آمپر. دقت بفرمایید. حالا اتصال بدم. خب همونطور که دیدید راه اندازی نمیشه. در بیشتر مواقع ما حدس میزنیم که کلیده، که البته اگه کلید رو داشته باشید و تعویض کنید خیلی بهتره. ولی مشکل این مدار لچ مربوط به این کلید نمیشه. عزیزانی که کانال رو دنبال میکنن بیاد دارن که من این مدار لچ رو شماتیک رو کشیدم، تحلیل کردم و براتون تست کردم. یک بار دیگه روشنش کنم. ولتاژ رو میبرم بالا. 12 ولت. با یه فشار روشن میشه. دوباره فشار بدم خاموش میشه. بس این مدار لچه. حالا چرا تو این مدار ما اینجا این کلید درست کار نمیکنه؟ دلیلش خرابی کلید نیست، خرابی جای دیگه است. تو این مدارات لچ این خازن خیلی مهمه. یعنی اگر این خازن پر نشه مدار لچ درست کار نمیکنه. منظورم از لچ همون قفل هستش. پس این خازن رو باید پیدا کنیم. حالا کجاست تو مدار ما؟ این خازنه. این خازن. اگر مدار کار نمیکنه این مقاومت صفر که در اینجا به عنوان فیوز هست باید عوض بشه. با تست بوق مولتیمتر بگیرید، اگه بوق نزد تعویض کنید. همیشه مقاومت های صفر به عنوان فیوز نیستن. طراح برای اینکه بتونه از یک مسیر به مسیر دیگه بره از مقاومت صفر استفاده میکنه. پس در تمامی مواقع شما نباید بگید که این مقاومت صفر فیوز. خازن اینه. خیلی کوچیکه. این خازن تو مسیر کلید هست. این خازن خراب بشه این دکمه کار نمیکنه. حالا من سعی میکنم این خازن رو تعویض کنم. نمیخوام از لوپ استفاده کنم. این خازن هستش. شما برای اینکه خازن‌ها رو تعویض کنید سعی کنید یک خازن به اندازه همین و با رنگ همین پیدا کنید. تو این مدار لچ اگه خازن بزرگترم باشه مشکلی نداره. غالبا ظرفیتش بیشتر. حالا یک خازن دیگر رو پیدا میکنم و به جای این جایگذاری میکنم. خب یک خازن پیدا کردم. از روی برد کهنه برداشتم. بهتر از لوپ استفاده کنید. از هیتر هم میشه استفاده کرد. حالا سعی میکنم با حوریه جایگذاری کنم.
خب خازن تعویض شد. با نوک هویه تبری کمی کار سخته. با نوک هویه تعویض کنید. این خازن در اینجا. حالا دور مدار رو تست کنید. ولتاژ رو متصل کنم. منبع تغذیه رو روشن میکنم. خب همونطور که مشاهده فرمودید کلید رو اندازی شد. بس ایراد از کلید نبود. در واقع این خازن وقتی خراب بشه دیگه دکمه لچ کار نمیکنه. حالا برای اینکه بتونیم باتری رو خارج کنیم و به جاش از آداپتور یا منبع تغذیه استفاده کنیم، حتما باید 1 آمپر به این موتور برسه. یعنی اگر شما میخواید از شارژر موبایل استفاده کنید، باید یک مبدل کاهنده تو مسیر بذارید. مبدلی که بتونه 1 آمپر رو تحمل کنه. حتی شما میتونید کلا این مدار رو خارج کنید و یک کلید 0 و 1 بذارید. یعنی این برد خارج بشه. اینو باید خارج کنید. در اینجا میشه خارجش کرد. و در اینجا یک کلید 0 و 1 بذارید. یعنی یک طرف روشن، یک طرف خاموش. پس مدار خارج میشه. حالا میخوام یک ولتاژ گیری هم روش انجام بدم. به احتمال زیاد این باید ماسفت باشه. شمارش رو نخوندم. چند تا ترانزیستور داره. NPN و PNP. در همین حالت که مدار خاموشه تست بگیریم. در اینجا منفی هست. من پراپ منفی رو به منفی منبع تغذیه متصل میکنم. در اینجا. پس در اینجا ما 2.5 ولت رو داریم. حالا ولتاژ گیری. ترانزیستوری که در اینجا میبینید پای سمت چپ بیس، بالا کلکتوره و پایین امیتر. پس اگر من کلکتور ترانزیستور رو بگیرم، اگه ولتاژ نداشته باشه، البته فعلا مدار خاموش، ما میتونیم بگیم این ترانزیستور PNP. حالا امیتر رو میگیرم، 2.5 ولت داریم. پس این ترانزیستور PNP هست. یعنی ولتاژ بیس الان باید باشه. چون اگر ولتاژ نداشت این ترانزیستور روشن میشد و امیتر به کلکتور متصل میشد. روی کلکتور ولتاژ نداشتیم، روی امیتر داشتیم. پس وقتی بیس ولتاژ داشته باشه، ترانزیستور PNP خاموش. حالا بریم سراغ این ترانزیستور کلکتور 2.5 ولت. پس این ترانزیستور NPN. یک بار دیگه برد رو ببینید. 2 تا ترانزیستور در اینجاست، یکی اینجا و 2 تا در اینجا. روی مقاومت 0 2.5 ولت. دو طرفش با 2.5 ولت باشه. مدار روشن کردم. حالا کلکتور اینجا 2.5 رو داریم، این یکی نداریم، روی امیتر نداریم، رو بیس همون 8 هم. حالا بریم این یکی 7 هم 2.5 ولت روی امیتر 2.5 ولت. پس این هم ترانزیستور PNP. حالا این یکی امیتر کلکتور بیس، چیزی در اینجا نداره. حالا این ترانزیستور بیس رو بگیرم 7 هم ولتاژی نداریم، در اینجا هم ولتاژی نداره. الان منبع تغذیه من وقتی موتور روشنه 230 میلی ولت داره جریان میکشه.
الان شد 700 میلی ولت. 1 آمپر. پس وقتی به موتور فشار بیاد تا 1 آمپر داره جریان میکشه. دقت بفرمایید موتور رو میگیرم. پس این دستگاه با این باتری وقتی به موتور فشار بیاد تا 1 آمپر جریان میکشه. منبع تغذیه‌ای که دارید بهش متصل میکنید باید بالای 1 آمپر باشه. 2.5 ولت بالای 1 آمپر. من فعلا منبع تغذیه رو ندارم. ماژول کاهنده ولتاژ هم موجود ندارم. باید این دوتا رو تهیه کنم و به مدار متصل کنم. برای جایگذاری هم به جای باتری متصل کنید. حالا یه بار دیگه دستگاه رو تست کنیم. مثبت به مثبت، منفی به منفی. خب همونطور که مشاهده فرمودید بس کلید سالم بود. مشکل از این خازن بود. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.